السلام علیکم شاگردای عزیز، امیدوار هستم خوب باش و صحتمند باشین. بازم خوش آمدید در یک ویدیو جدید آموزش زبان انگلیسی. امروز ما چند دانه لغت داریم، بر شما اینها را میخوانم، از اون لغت ها بر شما جملات هم میسازم. پس با ما باشین، درس ها رو تکرار کنید و پیش خود لازم بنویسید، بسیار مهم هستن. 10 لغت است، از 10 لغت هر لغت جور میکنم، شما اینها را لازم تکرار کنید با من. پس درس خود را آغاز میکنیم. لغت اولی است جاب. جاب جاب با معنی وظیفه یا وظیفه کردن میگیم. حالا جمله از این میخوایم. I have a good job. I have a good job. من یک وظیفه خوب دارم. من یک وظیفه خوب دارم. I have a good job. من یک وظیفه خوب دارم. جمله بعدی. I need to find a job for my brother. I need to find a job for my brother. من نیاز دارم یک وظیفه خوب پیدا کنم با برادرم. یک وظیفه پیدا کنم با برادرم. من نیاز دارم یک وظیفه با برادرم پیدا کنم. I need to find a job for my brother. من نیاز دارم یک وظیفه با برادرم پیدا کنم. لغت بعدی نو. نو با معنی دانستن. نو دانستن. I know him well. I know him well. من او را بهتر میشناسم. من او را بهتر میشناسم. I know him well. من او را بهتر میشناسم. جمله بعدی. Do you know what happened? Do you know what happened? آیا میدانی چه اتفاق افتید؟ آیا میدانی چه اتفاق افتید؟ Do you know what happened? لغت بعدی ساین. امضا کردن. ساین به معنی امضا کردن. Please sign this paper. Please sign this paper. لطفاً این ورق را امضا کنید. لطفاً این ورق را امضا کنید. Please sign this paper. لطفاً این ورق را امضا کنید. جمله بعدی. My friend has signed his new contract. My friend has signed his new contract. دوست من قرارداد جدید خود را امضا کرد. دوست من قرارداد جدید خود را امضا کرد. My friend has signed his new contract. لغت بعدی pay با معنای پرداخت کردن. pay پرداخت کردن. I would be happy if I pay the bill. I would be happy if I pay the bill. من خوشحال خواهد شدم اگر من بیل را پرداخت کنم. من خوشحال خواهد شدم اگر بیل را پرداخت کنم. I would be happy if I pay the bill. جمله بعدی. I always pay my rent on time. I always pay my rent on time. من همیشه کرایه را سر وقت پرداخت میکنم. من همیشه کرایه را سر وقت پرداخت میکنم. I always pay my rent on time. لغت بعدی family. family با معنای خانواده. جمله I have 4 people in my family. I have 4 people in my family. من در فامیل خود 4 افراد دارم. من در فامیل خود 4 افراد یا 4 فرد داریم. I have 4 people in my family. جمله بعدی My family always love to travel. My family
always love to travel. فامیل من همیشه خوش دارد سفر کند. فامیل من همیشه خوش دارد سفر کند. My family always love to travel. لغت بعدی money. money به معنای پول. money پول. جمله Making money is not easy as you think. Making money is not easy as you think. پول در آوردن آنقدر آسان نیست مثل که شما فکر میکنید. پول در آوردن آنقدر آسان نیست مثل که شما فکر میکنید. Making money is not easy as you think. جمله بعدی Many people nowadays prefer money over well manners. Many people یعنی بسیاری مردم nowadays در این روزا prefer ترجیح می دهد money پول را over یعنی سر well manners در خوش اخلاقی چی میگن اونها ترجیح می دهد. در این روزا بسیاری مردم پول را سر اخلاق خوش ترجیح می دهد. یعنی بسیاری مردم در این روزا پول را سر اخلاق خوش ترجیح می دهد. کسی که اخلاق خوش داشته باشه و هم قدر نداره فقط پول مهم است. Many people nowadays prefer money over well manners. در این روزا بسیاری مردم پول را سر اخلاق خوش ترجیح می دهد. لغت بعدی روم به معنای اتاق. روم اتاق. Our apartment has 4 rooms. Our apartment has 4 rooms. آپارتمان ما 4 اتاق دارد. آپارتمان ما 4 اتاق دارد. Our apartment has 4 rooms. جمله بعدی I always want to decor my room with different colors. I always want to decor my room with different colors. من همیشه می خواهم اتاق خود را با رنگ‌های گوناگون تزیین کنم. من همیشه می خواهم اتاق خود را با رنگ‌های گوناگون تزیین کنم. I always من همیشه want to یعنی می خواهم دکور تزیین کردن my room اتاق خود را with با different colors با رنگ‌های گوناگون. چی میگه؟ من همیشه میخوام اتاق خود را با رنگ‌های گوناگون تزیین کنم. I always want to decor my room with different colors. لغت بعدی use با معنای استفاده کردن. use استفاده کردن. Don't use my pen. Don't use my pen. قلم من را استفاده نکن. Don't use my pen. قلم من را استفاده نکن. جمله بعدی Can I use your pen? Can I use your pen? آیا می توانم قلم شما را استفاده کنم؟ آیا می توانم قلم شما را استفاده کنم؟ Can I use your pen? لغت بعدی ask با معنای پرسیدن. ask پرسیدن. I asked him about his job. I asked him about his job. من در مورد وظیفه آن پرسیدم. I asked him about his job. من در مورد وظیفه آن پرسیدم. I asked با معنای پرسیدن یعنی پرسید. Him یعنی در مورد او. About his job در مورد وظیفه اون. جمله بعدی Can I ask a question? Can I ask a question? آیا می توانم یک سوال بپرسم؟ آیا می توانم یک سوال بپرسم؟ Can I ask a question? آیا می توانم یک سوال بپرسم؟
لغت بعدی think. think فکر کردن. think به معنای فکر کردن. let me think about this. let me think about this. اجازه دهید در موردش فکر کنم. let me think about this. اجازه دهید در موردش فکر کنم. let me یعنی من را اجازه بدهید. think فکر کردن. about this در مورد این. اجازه دهید در موردش فکر کنم. جمله بعدی I think I should go. I think I should go. I think I should go. من فکر میکنم باید بروم. من فکر میکنم باید بروم. I think یعنی من فکر میکنم. I should یعنی باید. Go به معنای رفتن. I think I should go. من فکر میکنم باید بروم. اینم 10 دانه لغت بود. از 10 لغت هر یک دو جمله جور کردم. بر شما اینا را خواندم، تکرار کردم. شما همچنان میتونید اینها را پیش خود تکرار کنید، تمرین کنید و پیش خود لازم بنویسید. بسیار مهم هستند. اگر شما درس های ما را خوش کردین، شما میتونید چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و همچنان برای درس های بیشتر صفحه فیسبوک ما را لازم لایک کنید. تشکر. بخیر باشین. تا ویدیو بعدی را ما را اجازه بدین. الله نگهدار.